یه بار من کشته شده یه دونه دزد و با پلیس دیدم بغل دست ماشینم. 2 دفعه اسلحه گذاشتم رو سرم. گوشی تو نباید در بیاری چون خفت میکنم. I am from Iran. خوش آمدید. کلاس اتوبوس فقط صندلیاش این وی‌آی‌پی ایرانه. کلی جا داره و جا برای شارژ برای پا و مطمئنم کولر رو طبقه دومم بلیتش تقریبا 20-25 دلار بود که من چون از اولیه جا موندم چون جای اشتباه فرستادن یه 5 دلار دادم که اتوبوس بعدی که الان یه ساعت گذشته با این برم. وسط جاده جا وایسادیم نیم ساعت استراحت غذا و اینا با سبسکرایبش اینا. یه رستوران و مغازه خیلی بزرگ اینجاست با کل غذا. خیلی غذاهای برزیل شبیه پرتغالش تجربه انگیز هم نیست. آخه باقلوا اینو دیگه انتظارشون می‌برد وای شبیه بوفه های عروسی بود. یاده جلو آب شدم که تو بشقاب میرفتن کنار باقالی پلو قاطی میشدن. سیستم همون مثل عروسی بوفه طوریه ولی میکشی و وزن میکنن هر چقدر بخواد بشقاب چیزای مختلف میریزی و هر 100 گرمش اینجا نوشته 12.5 ریال یعنی هر 100 گرم 2 دلار. حیاتت خیلی باحاله با سفر. مرسی. تو fazendo entrevista cara. Aqui no câmera. از کجا بدونم؟ نظر بکنم که اینم که همشون همونجوری همش رد میشه. تو fazendo entrevista, mas ela vai cortar tranquilo. سامان چند سال برزیل زندگی می‌کنی؟ من 23 سال برزیل. برزیل؟ چرا برزیل؟ دیگه اتفاق افتادش. هواپیما داشت رد میشد. درو باز کردن گفتن اینجا یکی زیاده به پایین ما پریدیم پایین. بعد جایی هم نیومده دیگه. بعد نیست. 3 تا چیزی که خیلی تو برزیل دوست داری رو بگو. شاید نتونم بگم ولی غذا، آدماش، شادی آدماش، آب و هوا. 3 تا چیزی که خیلی رو مخته. عدم شناختشون نسبت فکر کنم ایرانی عربن. چیز دیگه تو مخ ندارن، اصلا چیزی تو مخی ندارن. خیلی خوبه. اینکه اینقدر آرومن مثلا رو مخ. چرا اینا خیلی رو مخم. بعضی وقتا لگده میاد متوجه میشه ولی نمیاد دیگه. یعنی تستش میاد ولی نمیاد. الان چند روز اینجا من احساس میکنم آسانسوراشون هم خیلی آرومن نیستن. کلا اصلا همینجوریه. ریلکس عجله ندارن. جای نمیکنن. جای بهتر خودشو تو بهشت میگیره. برزیل جای امنیه؟ اصلا هست. نه امنیت جانی، نه امنیت مالی، نه امنیت اخلاقی، هیچ. چجوری پس 23-4 سال دوام آوردی؟ دیگه اتفاق افتاد دیگه. اولش بیشتر ایده بیزنسی بود، کاری بود و خب اپورتونیتی هم خیلی بهتر بود همیشه 23 سال پیش. و خب خیلی بکر بود. هنوز بکر هست ولی خب بکرتر بود. بیشتر ایده کاری و بیزنسی و فعالیت اقتصادی و شرکت و اینا بود. وقتی نگاه می‌کنی این چندین سال گذشته و درگیر شدی و همینجوری میاد جلو. الان اینو گفتی مطمئنم همه دوست دارن بدونن که چی کار می‌کنی. نه کار فرش که خب شروع کردیم از اولش. هنوزم ادامه داریم ولی دیگه به کار صنعتی وارد شدیم. خب طراحی هم می‌کنم ولی کارم طراحی نیست. بیشتر خود بیزنس تکستایل و فرشه. حالا تو زمینه‌های دیگه هم فعالیت می‌کنم. خانواده فعالم. ایرانی اینجا زیاده؟ نسبت به جمعیت اینجا خیلی کم. مثلا جمعیت عربا رو ببینی یا ملیت‌های دیگه خیلی کم. بخاطر خب زبانش سخته، دوره، آشنایی نبوده. بعد به حال اون نوستالژیای فرهنگی فکر می‌کنم وجود نداره اینجا. شما یه رستوران ایرانی مثلا 2 تا بیشتر نیست تو خود شهر ساو پائولو که بزرگترین شهر آمریکای جنوبی و برزیله. ولی اونم کامل نیست. مثلا یه رستوران کامل مثل چیز نیست. یا یه سوپرمارکت نداریم یا اون رستورانی که هست آشپزش ایرانیه یا ایرانیه؟ هم صاحبش ایرانیه هم جفتشون هم صاحبش ایرانیه هم آشپزاش. ولی خب مثلا یکیش فقط کبابه بیشتر. خیلی هم خوبه. خیلی من میرم اتفاقا دیروزم اونجا بودم. یکی دیگه‌اش حالا رستوران ولی خب چیزای ترکیبی دیگه میزنه. خلاص ترکیبی میزنه. ولی من خیلی کشورها دیدم رستوران ایرانی میزنن
با آشپز محلی، بعد مثلا میره کوبیده میارن با زرش پلو و از اینجور چیزا. مثلا فکر کنم زرش پلو خیلی باحال خوشگله. نه اینجا مثلا شاید بذاره ترکیبی میزنن چون خود گوشت گوسفند زیاد مصرفی نداره تو برزیل. حداقل فرهنگش الان تازه یه ذره رشد کرده، ولی خب مثلا از گوشت گاو استفاده میکنن، ترکیبی میزنن دیگه، نمیتونن 100% اون اسانس داره چون خیلی المنتال نیست، مثلا زرشک نیست، سماق نیست، نمیدونم زعفرون نیست، چیزای دیگه نیست که بعد اونجا بیاد و خب صرف نمیکنه و براش مثلا چیز نمیشه. برای خود ایرانی‌ها باشه آره، ولی خب تعداد ایرانی‌ها کمه، به خاطر همین یه مقدار سخت‌تر میشه. میگی اینجا امن نیست. تا حالا چه اتفاقی برای خودت افتاده؟ 2 دفعه اسلحه گذاشتم رو سرم. 2 دفعه اتفاق افتاد. یه بار فقط گوشیو بردن، یه بار دیگه کیفم و چیزای دیگه هم بردن. تو روز یا شب یا یکی شب بود یکیش روز بود. تو منطقه خوبی هم بود، منطقه بدی نبود. یکیش این بود که از دو بارش هم پیاده بودم از توی رستوران در اومدم به جای مثلا زیاد خوب شلوغ نبود ولی محله‌های خوب بودن. یکیش توی سان پائولو بود، یکیش توی شهر دیگه بلوریزونچ که مرکز برزیل. حتی یه بار من کشته شده یه دونه چیزو دیدم، یه دونه دزد و با پلیس دیدم بغل دست ماشینم. یه بار خیلی سال‌ها پیش بود. داشت از خونه میومد، از سرازیری من پایین دیدم یه پلیس اومد دنبال طرف هم بغل دست ماشین. من اینجا بودم شما میگم بغل، دقیقاً همین بغل تیر زد به طرف. پلیس دزدو زد. قبلا هم زده بود افتاد بود ولی یه جوری زد که تمامش کنه. دیگه بغیر از این پیشگیری‌های خیلی کلی که کیفتو جلو ببند و موبایلتو دست نگیره کار نمی‌تونی بکنی. مثلا دعا کنی نیام. دعا کنی نیام، بعد سعی کنی زیاد جلب توجه نکنی یا تنها به جای مثلا پیاده وسط جای خلوت نه. سعی کنی جایی که مثلا یه رستوران می‌خوای یا بار بری همونجا بری پیاده بشی. سعی کن مثلا ساعت گرون نبندیش، گوشواره گرون نندازی. مثلا جشن چیزای خاصی نیست. اونم هست جای خاصی هستی بری همون دمش پیاده شی بری داخل وارد. معمولا سکیوریتی دم در هست. محله‌های حالا یه ذره داغون که اصلا نمی‌تونی اجازه ورود نداره. خود پلیس هم اجازه میگیره میره بعضی وقت، یا با ارتش میره یا اجازه میگیره میره یا اصلا نمیره. خب پس دیگه من سفر رو همینجا تمام میکنم برمیگردم. نه مرسی. سائو پائولو خیلی خوش گذشت. نه خب ولی خب سائو پائولو خوبیش مثلا توی ریو بودی، ریو من خیلی احساس ناامنی میکنم نسبت به جای دیگه، چون ریو همه چی قاطی پاتی، محله خوب و بد تو هم. اینجا نه، اینجا محله مشخصه، جاش مشخص، یه ذره یکی درب داغون پیداش میشه سریع اطلاعاتشون خوبه میگیرن سریع طرفو ازش میکنم میره. آره حالا دیشب برای شما هم بگم واسه سامان تعریف کردیم، با شایان بیرون بودیم، خیلی جالب بود. الان این منطقه که هستیم جزو منطقه خوبه دیگه. اسمش چیه منطقه؟ اینجا جارجینز، یعنی باغ‌ها. مثلا شیرون باغ، مثلا یه چیز منطقه خوش آب و هوا بود و باغ داشته اینا. باغ‌های مثلا متفاوته. قشنگ مشخصه از رستوران‌ها، خونه‌ها معلومه که منطقه سفارت‌ها مثلا چیزا کنسولگری‌ها، حالا یه مقداری بالاتر کاملا یهودی نشینه. خب یهودی هم همیشه تو محله‌های بهتری توی هر جا میشینن، ولی چون کلیساشون نزدیک و پیاده برن اینا، ولی اروپایی‌ها جایی مثلا فرماندار نزدیک خونش. خلاصه دیشب تو خیابون داشتیم راه می‌رفتیم، یه دختره جلوی ما با گوشیش داشت تکست می‌داد و اینا، یه پسر موتوری لباس چیزام تنش بود، از این لباسای دلیوریه، یه دونه از این شرکت‌ها اینجا که غذا میبرن و اینا، پیک موتوری. پسر اومد قشنگ دستشو دراز کرد گوشی رو بگیره. دختره خیلی خوب عکس العمل نشون داد، سری گوشیشو کشید کنار رو. بعد ما قشنگ دیدیم که چه جوری انقدر راحت اومد دستشو دراز کرد که اول ما فکر کردیم رفیق بشه مثلا باهاش، واسه موفق نشد بگیره و رفت، ولی یه لحظه ما هممون خیلی واقعا. و 2 ثانیه قبلش شایان داشت به گوشیش تکست میداد، یعنی خیلی شانس داشت. متاسفانه اینا مثلا چیز خیلی عادی و معمولیه حسابش، متاسفانه. ولی خب من خودم همون توی اسپانیا زدم، ولی خب اونجا هم معروفه. خب دیگه جای توریستی همه جای دنیا، میلان هر جا بریم، میلان یه بار من مثلا توی آلمان جیبمو زدم، تو برزیل هیچ وقت نه، مسخره بود. تو خود رستوران ایرانی رفتم تا نمایشگاه، شب اومدن گفتن اینا کردای اینجا که میان و نشون میکنن میان میشینن، شد پشت میز بغلی و از همین پشت کاپشن هم اینا زد، از یک کس دیگه بیشتر هم زده بود. و همه گفتم ما تو برزیل هیچ وقت جیبمون رو نزدن، همه جای اینجوریه که میاد آلمان جیبتون میزنن. هر جای توریستی هست. ولی خب بحثی جای توریستی داره، جای توریستی قیافت هم شبیه توریستا باشه میتونه نیست. حتی تو زیاد شبیه توریستا نیست تو برزیل، بیشتر شبیه برزیل. دیگه این دوربینو دستت میگیری میشه سریع. مشکل حواست باشه کجا بری دست. ولی کیفتو مواظب باش، ساعتو که بهت گفتم برداشتی. آره تو ریال دست. ولی مدارکتو با خود نبر، اضافه نبر به هیچ عنوان. عکسشو داشته باش تو موبایل، تو گوشیت، تو چیز، حتی توی گوگل درایو یا گوشیت هم دست بدون نداره بهش اکسس می‌کنی. آها من فلانی. ان شاءالله که خیره. خیر. ان شاءالله که موزه. خوش بگذره. مرسی سامان. اومدیم بکو دو بتمن توی ساو پائولو.
اینجا معروفه به خاطر این گرفتیه روی دیواراش. می‌بینی همه دیوارا اینجا گرافیتیه و اینا همه خونه مسکونی ها، یعنی همه آدم اینجا نرمال زندگی میکنن ولی خب پر باره. بیا بریم اون برشو بهت نشون بدم. بیا سارا. راستی سارا اولین بارشه داره میاد اینجا یوشتا. بعد اینجا همه این استیلای دست فروشی و فلان و این داستانا. این چه خوشگله طرحشون. همه هنرمنده عاشق اینجا هن. بعد این بارا مثلا بدی بالاش قشنگ کل مثل همون استیل اون فاولا توریه است ولی خب بیشتر مال این آرتیستای خیابونیه. کلا استیل اینجا اینطوریه. سیگنیچرشه. بعد اینا همینان همیشه عوض میشن. عوض میشن. مثلا این بدمنه رو عوضش میکنن یا همه اون آرتایی که تو دیدی توی اون یکی خیابونا هر از چندگاهی عوض میشن. حتی دیدی انگاری نو بود، دیدی که مثل اینکه تازه اصلا طرحش عوض کرده بود چون نقاشیشون خیلی نو و تمیز بود. سارا برزیل امنه؟ برزیل گوشیتو نباید در بیاری چون خفت میکنن. الان هر لحظه امکان داره دوربین از هر لحظه ممکنه دوربینه بره. دیشب تعریف کردید جلوی چشات چه اتفاقی افتاد؟ آره یه بار امروز گفتیم با سامان. یه بارم تو بگو. دیشب قشنگ جلوی چشام مثلا همین بغلمون یه موتوریه با این لباسای چیزم بود مثلا چیز پیک موتوری. آره اومد گوشی دختر بغلیمون رو نزدیک بود بزنه. حالا دختر زرنگ بود نزد گوشیشو ولی اینجا دقیقاً به همین سرعت گوشی میزنه. Are you Brazilian? Yes. Brazilian Italian or Brazilian? Brazil. You go to school here? Oh yeah. Can I ask you one question? Yes. Is São Paulo safe? Seguro? Safe? No. No? Sometimes? It's really hard to live here. Yes? Yes. Oh my god, it's so. Oh my god, so creamy. Do you know Iran? Do you know Iran? I am from Iran. Eu nunca. Do you know Iran? Yes? What do you know about Iran? No more things, but. Translator? What do you know about Iran? Tell me one thing about Iran. Agora me pegou. Eu não sei. I don't know nothing. It's okay. What do you think? ¿Qué pensás? Eu iniciei no atletismo em 2012. What do you think? I'm from Iran. You know? Iran? A gente tem que escolher eu So, trabalhar ou the treinar. Iran. E só treinar não dá dinheiro, né? You know Iran? Quando eu tava fazendo 18 anos, Conheces? eu tive que fazer essa escolha. Iran? E seguir conheço o país assim, mas... pelo serviço, né? I am from Iran. Aquela You Italian or Brazilian? ação das competições que tinha. Eu, Daniel. Italiano? E não competir falas italiano? é ruim porque desanima a No? gente. Nada? Não arranha nada. Cucinas italiana? Comer, pouco. Come so. What is your name? E chega lá você Daniel. Daniel. Daniel? دانیل میگه که ایتالیاییه ولی ایتالیایی بلد نیست. ایتالی پختن هم بلد نیست ولی ایتالی خوردن بلد. ازش پرسیدم فکر می‌کنی من کجاییم؟ پیش لبنانی‌ها و سوریه همیشه یک سورپرایز خاصی تو صورتشون معلوم میشه وقتی بهشون بگی. What do you think? No, لبنانی no. No. USA? Arabic. No. USA? No. Mas Europa? Turquia. No. Rússia. No. Paquistão. No. Afeganistão. No. Irã. Yes? Verdade. خوشم آمدید.
پشماش ریخته ایران اصلا فکرشو نمی‌کرد. Yes. You speak Farsi? No. Only خوش آمدید. خوش آمدید. اهلا و سهلا. اهلا و سهلا. Do you know any Iranian in São Paulo? قليل جدا. Very little.